سلام، خیلی خوش اومدید. من نجفی ام و امروز می‌خوایم S24 FE رو بررسی کنیم. ببینیم که سامسونگ بالاخره تونسته مشکلات سری FE رو حل کنه و مثل S20 FE یه گوشی قابل قبول رو ارائه بده یا نه. S24 FE گوشی مهمیه واسه ما ایرانی‌ها، چون تنها گوشی شبه پرچمدار از سامسونگه که قیمت معقول‌تری از پرچمداراش داره و ما حداقل میتونیم به خریدش فکر کنیم. پس با من همراه باشین که ببینیم ارزش خرید داره یا نه و لایک و سابسکرایب هم که یادتون نره. دمتون گرم. خب اول از همه با بخش طراحی شروع کنیم که کانسپت همون S23 FE با یه سری تغییرات ریز، مثل بزرگتر شدن گوشی از 6.4 اینچ به 6.7 اینچ و کمتر شدن حاشیه صفحه نمایش. گوشی با وجود اینکه 3 اینچ بزرگتر شده ولی فقط 4 گرم سنگین‌تر شده که نکته خیلی خوبیه. محافظ نمایشگر هم به گوریلا گلس ویکتوس پلاس ارتقا پیدا کرده و گواهینامه ضد آبیش هم همون IP68. در کل به نظرم سامسونگ خوب عمل کرده و با کم کردن حاشیه نمایشگر الان S24 FE یه تجربه به نسبت پرچمداری رو بهمون میده که توی S23 FE اونطور که باید این حس منتقل نمیشد. صفحه نمایش 6.7 اینچی داینامیک امولد 2X داریم که از HDR10 پلاس پشتیبانی میکنه و 120 هرتز. شاید بعضیا بگن پنلش 8 بیتی و 68 میلیارد رنگ نیست و از دالبی ویژن پشتیبانی نمیکنه و از این جور صحبت‌ها، ولی کیفیت نمایشگرش به شدت عالیه و به نظرم درگیر اعداد و رقم نشین، چون در نهایت تو استفاده‌های روزمره‌تون اصلا توجه نمی‌کنید که حالا نمایشگرم 68 میلیارد رنگ بود یا نه. بگذریم، روشنایی نمایشگرم تا 1900 نیت بالا میره که خیلی کافیه و از زیر نور مستقیم اصلا اذیت نمیشین. حاشیه‌ها هم که کم شده و دیگه تقریبا همه چی خوبه و ایراد خاصی نمیشه بهش گرفت. نرم افزار و سخت افزار. توی بخش نرم افزار با اندروید 14 و وانیو 6.1 معرفی شده و مثل سری S24 7 سال آپدیت میگیره که دیگه حرف واسه گفتن نمیمونه. سامسونگ تمام قابلیت‌های هوش مصنوعی که روی پرچمدارش بوده رو هم روی این گوشی بدون هیچ کم و کاستی گذاشته که بخش نرم افزار این گوشی رو عالی میکنه. بریم سراغ سخت افزار. پردازنده این گوشی اگزینوس 2400 ایه که یه مقدار از اگزینوس 2400 که روی S24 هست ضعیف‌تر شده. حافظه داخلی 128ش از UFS 3.1 استفاده میکنه و 256 و 512 از UFS 4. پس بهتره 128 رو نخرین و برین سراغ 256ش. همه نسخه‌هاش هم از رم 8 استفاده میکنن که کافیه، ولی میتونست رم 12 هم بذاره که حال کاری نداره. از وای فای 6E و بلوتوث 5.3 هم استفاده میکنه و نکته دیگه‌ای که داره اینه که USBش ورژن 3 که سرعت بیشتری نسبت به USB 2 های رقبا داره و فکر میکنم که زیاد به این نکته توجه نمیکنه. بریم سراغ بنچمارکاش ببینیم در عمل چیکار است. امتیاز مولتی کور گیک بنچ 6400 که 64% نسبت به نسل قبلش امتیاز بیشتری گرفته که خیلی عالیه. امتیاز آنتوتوش هم 46% بیشتره که نشون میده ارتقای خیلی خوبی داشته. اما بحثمون این نیست. بحث اصلی اینه که نسبت به S24 پلاس چقدر ضعیف‌تره و اینکه پایداریش چطوریه یا اصلا داغ میکنه یا نه. خب توی بخش مولتی کور گیک بنچ 8% و توی آنتوتو 4% ضعیف‌تر عمل کرده که اگه به اختلاف قیمتشون توجه کنیم کاملا قابل قبوله. پس این مورد رو پاس میکنه، یعنی پردازنده‌ای که روشه یه پردازنده قوی و پرچم داره. مقایسهش با رقیباش رو هم میتونین ببینیم که از 13 تی پرو، پوکو F6 پرو و پوکو F6 قوی‌تره و تنها گوشی که ازش بهتره 14 تی پرو که هنوز درست وارد ایران نشده. توی بحث داغ شدنش ولی میشه یکم ازش ایراد گرفت، چون توی تستایی که گرفته شده گوشی یکم بیش از حد گرم میشه. یعنی داغی که اذیت کننده باشه نیست، ولی خب همین گرمی بیش از حد هم اگه نبود خیلی بهتر میشد. توی بحث پایداری هم عملکردش به نسبت خوب بوده و اگه مثلا با S24 اولترا مقایسش کنیم که پردازندش هم اسنپ دراگون 8 نسل 3 هست، می‌بینیم که عملکردش واقعا بد نیست. در مقابل 14 تی پرو هم باز داستان همینه و کلا گوشی‌هایی که پردازنده‌های قوی دارن بعد از چند دقیقه فشار زیاد افت عملکردشون محسوسه. در آخر زیاد توجه نکنین به این تستا، چون توی این تستا گوشی‌ها به شدت توی فشار قرار می‌گیرن و توی استفاده معمول به حتی 1 ساعت بازی کردن گوشی شما اینقدر تحت فشار قرار نمیگیره. پس فقط ببینین گوشی دما رو چطور کنترل میکنه و اگه مشکل خاصی نداشته باشه و زیاد داغ نکنه اوکی. خب بریم سراغ باتری. ظرفیت باتری از 4500 میلی آمپر S23 FE به 4700 رسیده، ولی سرعت شارژش همون 25 واته و از شارژ وایرلس 15 واتی هم پشتیبانی میکنه. زمانی که نیاز داره واسه شارژ شدن حدوداً 1 ساعت و 20 دقیقه است که در مقابل 14 تی پرو که توی 23 دقیقه فول شارژ میشه حرفی واسه گفتن نداره. و اما شارژدهیش که توی نسل قبل یعنی S23 FE خیلی بد بود و الان باید ببینیم چیکار کرده سامسونگ. باید بگم که موفق بوده.
آره بالاخره درست شده شارژش. همونطور که می‌بینین نسبت به S23FE که خیلی بهتر شده و الان با این اعداد تقریبا توی استفاده معمولی روی به سنگین میتونه تا آخر روز دووم بیاره که این خودش به اندازه کافی خوبه. اما در مقایسه با سرعت شارژ 14T پرو و عددهایی که دارین می‌بینین از شارژ دهیش، قطعاً 14T پرو عملکرد بهتری داره، ولی بازم میگم همین که تونسته شارژ دهی یک روزه قابل قبولی داشته باشه از نظر من کافیه. دوربین لنز اصلی 50 مگاپیکسلیه و عکسایی که توی روز میگیره جزئیات خیلی عالی دارن. یه مقدار نویز روی لبه ها دیده میشه ولی چیز به خصوصی نیست. رنگ ها هم یه مقدار کم حالت اشباع سامسونگی رو دارن ولی در نهایت نزدیک به واقعیتن و قطعاً کیفیت عکس‌ها راضی نگهتون میداره. توی شب هم کیفیت رو واسهتون نگه میداره و عکسایی که بهتون میده جزئیات و کنتراست خوبی دارن و داینامیک رنج هم وسیعه. تنها ایرادی که میشه ازش گرفت اینه که عکس‌ها یه مقدار نویز دارن. البته اگه از حالت اختصاصی شبش استفاده کنیم این نویز تا حد زیادی برطرف میشه. دوربین اولترا واید هم 12 مگاپیکسلیه که عکسایی که میگیره در حد اولترا واید کیفیت خوبی دارن. جزئیات عالی نیستن ولی قابل قبولن و رنگ‌ها رو هم نزدیک به دوربین اصلی در میاره که یه امتیاز مثبت محسوب میشه. توی شب عکسایی که میگیره قابل قبولن ولی از اینکه عالی باشن خیلی دورن. جزئیات یه مقدار هست، داینامیک رنج کافیه و سایه‌ها هم خوب پردازش میشن ولی یکم نویز همه جای تصویر هست. بازم اگه از حالت اختصاصی شبش استفاده کنین میتونه نویزها رو تا حد زیادی تمیز کنه که یه مقدار نجات میده دوربین اولترا وایدو. یه دوربین تلفوتو 8 مگاپیکسلی با زوم اپتیکال 3x هم داره که عکسای تمیزی میگیره و جزئیاتش توی لول خیلی خوبی هست. یه مقدار نویز دیده میشه توی عکس‌ها ولی چیز جدی نیست و رنگ‌ها هم طبیعی پردازش میشن و کنتراست و داینامیک رنج خوبی هم دارن. دوربین سلفی هم 10 مگاپیکسلیه و سلفیایی که میگیره ظاهر خیلی خوبی دارن. رنگ پوست و چهره رو خیلی تمیز در میاره و طبیعی به نظر میرسن عکس‌ها. داینامیک رنج هم خیلی خوبه، پس در کل میشه گفت سلفی خوبی داره. توی فیلم برداری هم بالاترین کیفیتی که بهتون میده 8K 30 فریمه که دیگه خیلی عالیه. 4K 120 فریم هم مثل آیفون 16 پرو میتونه بگیره که بازم عالیه و کیفیتشون هم خیلی خوبه. اما خب همه میدونیم که فیلم برداری آیفون‌ها توی لول دیگه. خب میرسیم به جمع‌بندی. خیلی از کامنت‌ها رو جاهای مختلف می‌خوندم که میگفتن این گوشی ارزش خرید نداره و گوشی‌های شیائومی و پوکو با قیمت کمتر بهتر از اینن و از این جور صحبت‌ها. به نظر من اونایی که این جور صحبت‌ها رو میکنن توجه نمی‌کنن به اینکه سی پی یو، دوربین، کیفیت ساخت بدنه و 7 سال آپدیت که این گوشی میگیره مثل پرچمدارهای سامسونگ و وقتی S24 معمولی 50 تومن قیمتشه و این گوشی الان 35 تومن فروخته میشه، به نظر من ارزش خرید بالایی بهش میده و گوشی‌های دیگه حتی قدرتی هم به این گوشی نمیخورن. درسته که قیمت‌ها توی ایران خیلی بالاست ولی از بیرون بهش نگاه کنین توی قیمت خودش این گوشی ارزش خرید خوبی داره. رقیبش هم 14T پرو که فعلا خیلی وارد بازار ایران نشده ولی رقیب خیلی خوبیه. پس اگه با سامسونگ مشکل دارین و حالا یا کلا باش حال نمی‌کنین میتونین منتظر 14T پرو هم باشین که رقیب خیلی خوبیه واسه S24 FE. همین، مرسی که تا اینجا ویدیو همراه من بودین. اگه محتوای ویدیو واسهتون مفید بود حتما لایک و سابسکرایب کنین که به من دلگرمی میده. دمتون گرم، خیلی مراقبت کنین. MD